چطور شد که دیپلم نگرفتین بره؟ یعنی از همون کلاس دوم سوم راهنمایی رفتین؟ گفتین برادرتون اونجاست، یعنی اون دلیل کافی بود؟ والا نه، خب چون اون دیپلمش رو گرفته بود رفته بود، ولی خب من دیگه اون موقع جذب حوادثی شده بودم که در کشور داشت اتفاق میافتاد و خیلی برام مهم بود که چی داره سر کشور میاد و میخواستم یه نقشی داشته باشم. در یکی دو تا از تظاهرات بزرگم بودم. فکر کنم پدرم برای همین کار فرستادن من کمی تعجیل کرد. منم 16 ساله بودم، زیاد خودم رأی نداشتم که بگم که نه حالا میخوام بمونم. دلیل اصلیش این بود فکر میکنم، چون من زیر 18 سال بودم، یک گاردینی احتیاج داشتم و پسرم اونجا بود و اونم داستان جالبی بود. تو هیوستون بودین؟ نه براتون میگم خیلی جالب بود. فیلم سریال خانه کوچک رو یادتون میاد؟ یه جایی رفتم مثل اونجا، فقط به جای کالسکه از این ترک‌های پیکاپ از وانتا بود. اون مهندس بود، در شهر کار میکرد که یه رو با ماشین فاصله داشت، ولی یک مزرعه خریده بود که میخواست اونجا چیزی راه بندازه و من تو همون مزرعه زندگی میکردم و دبیرستانی بودش که کلن مثلا با راهنماییش حساب کنید همه چی 200 نفر بودن. کل شهر یا دهکده 500 نفر جمعیتش بود و خیلی برام جالب بود، چون تو مدرسه همه خیلی من براشون عجیب و جالب بودم، چون نه فقط تنها ایرانی بودم که اونجا رفته بود، در تاریخ اونجا تنها خارجی بودم که اونجا رفته بود. بنابراین دوره جالبی بود، ولی شانس آوردم که دوره گروگانگیری اونجا نبودم، چون تگزاسی‌ها یه مقدار بد اخلاق میشن و من که بودم خیلی مهربون بودن. بعد رفتم پیش برادرم که در رینو بود در نوادا. سال آخر دبیرستان اونجا تموم کردم، همونجا دانشگاه رو شروع کردم. بعد از فوت پدرم در ایران دانشگاه رو ول کردم، یه مقدار وفقه افتاد بینش. دانشگاه اول که رفتم اتفاقا دنبال معماری رفتم، با اینکه کلاس‌های نقاشی هم برمی داشتم، ولی بعد از فوت پدرم یه دفعه حس کردم که خب الان دیگه میتونم بزنم جلو اون کاری که میخوام بکنم. اون موقع دیگه خودم انداختم توی نقاشی و لیسانسم اونجا گرفتم. کدوم دانشگاه؟ دانشگاه نوادا در رینو. به این صورت تیترشو میگن چون یه دونه از دانشگاه نوادا در لاس وگاس. بعد رفتم به انستیتوی هنری سان فرانسیسکو برای دوره فوق لیسانس کارشناسی و اونم نقاشی و سال 1995 فارغ التحصیل شدم. ما به اون صورت پروژه خاصی نداشتیم، باید یک نمایشگاه یک دست ارائه میدادیم آخر سال برای نمایشگاه فارغ التحصیلی و کارهای اون دوره در حقیقت یک کارهای انتقالی بود برای من، چون فیگورها هنوز بودن ولی به این صورت سیلوئت در اومده بودن، ولی نه سیلوئت به معنی سایه، سیلوئت‌هایی بودن که پر بودن با رنگ‌های شفاف و تند و پودر رنگ استفاده می‌کردن. پس زمینه خیلی رها و آزاد با رنگ و روغن کار شده بود و این فیگورها خیلی دقیق، مثلا میدیوم به حالت چسب ریخته شده بود، لبهاش خیلی دقیق بریده شده بود و پودر رنگ رو روش میپاشیدم که یک کنتراست خیلی قوی داشت اون تکسچر پودر با اون پس زمینه. اونجا بود که جذب پس زمینه ها شدم. یه چیزی که متوجه شدم بعد از فارغ تحصیلی توی دوستای دیگه هم دیدم معمولا یه 2-3 سالی بعد بگذره تا اون چیزایی که یاد گرفتین رو بریزین دور که یواش یواش آدم به صدای خودش بتونه نزدیک بشه. اون کاری که بعضی ازشون در میاد یه مقدار گیج کننده است، حتی یه مقدار منریستیه، یه طورایی نه این وره نه اون ور. میگم اون چیزایی که آدم یاد گرفته بریزه دور، این تهمونده که میمونه یه چیزای قابل استفاده ای هست، اونا میشه دستمایه کارهای بعدی در اون جهت رسیدن به صدای شخصی خود آدم، به اون زبان بصری خود آدم، اگه آدم بتونه موفق بشه. ولی برای من یواش یواش به صورت یک نیاز شد، یه چیزی که گفتم این
چیزی که در درون من داره میجوشه و جز این نمیتونم دنبال کار دیگه ای برم و هرچی بیشتر جلو رفتم این بیشتر برام روشن شده و ثابت شده. الان دیگه بگید 30 سالی است که مدام دارم کار میکنم، نمایشگاه متعددی داشتم جاهای مختلف دنیا و بیشتر خب در آمریکا که زندگی میکنم، ولی مثلا 10-12 سال اخیر در آلمان، ایتالیا، انگلیس و یه طوریه که واقعا وقتی نقاشی نمیکنم حالم خرابه. خرج خودم میدادم، هم دوره دانشجویی هم وامای دانشجویی بود، همین که خودم کار میکردم یا فول تایم یا پارت تایم کار میکردم، کارهای مختلفی که آدم دوره دانشجویی میکنه و بعدش هم خب میدونید که از راه نقاشی نون در آوردن همیشه راحت نیست و خوشبختانه این دوره اینترنت و کامپیوتر به داد من و امثال من رسید. رفتم توی رشته کامپیوتر گرافیک و طراحی وبسایت و سالهای سال این کارو میکردم به عنوان فول تایم و در کنارش کار خودم ادامه میدادم. آتلیه‌مو داشتم، بعد از کار میرفتم تا دیر وقت شب کار میکردم و خب همین دنبال گالری گشتن و ارائه دادن کارم خیلی وقت میبره، ولی خب همین کارا میکردم چون چاره دیگه ای نبود. از سیستم آموزشی دانشگاهتون بگین که این دانشگاهات که چه تو لیسانس چه فوق لیسانس اونجا چی یاد گرفتین؟ اونا چه سیستمی؟ حتی یه مقایسه هم اگه بتونیم، اگر بدونید البته تو ایران. خب سیستم ایران خب من خیلی آشنا نیستم، از دور معمول دنبال میکنم تا حدی که بتونم و حتی وقایع هنری ایران تا جایی که بتونم از دور دنبال میکنم، ولی سیستم دانشگاهی یه چیزی که فرقش که متوجه شدم اینه که استادای اونجا دنبال اینن که شما صدای خودتون رو بتونید پیدا بکنید. دیدم که خیلی استادای اینجا دنبال شاگرد پروری هن یه طورایی و حالا نگیم نوچه، ولی کسایی که سبک خودشون رو تو کارشون ادامه میدن یه طورایی. اونجا وقتی چنین چیزی پیش می اومد معمولا استاد میاد اصلا دعوا میکرد، میگفت چرا از من داری کپی میکنی، باید صدای خودت رو پیدا بکنی. از این لحاظ خیلی مؤثر بود و استادای مختلف هم با خودشون باره فرهنگی تاریخی مختلفی داشتن که می آوردن. یه استادی داشتیم که مثلا همه چیز خیلی آرشیوی بود و رنگ باید دقیقاً به این صورت بشه، رو مقوا کار نکنین، همه چی آرکایوال آرشیوی باشه. اونجا یاد گرفتیم مثلا رنگ درست بکنیم، جسو بپزیم به سبک رنسانس، دوره رنسانس و این تکنیکی هست که دوره رنسانس استفاده میشد و زرده تخم مرغ پودر رنگ رو مخلوط میکنیم. مثلا یه سال با این کار کردیم و این خیلی جالب بود. بعد از اینکه این استاد رفت یه استادی اومد که دیگه کاملا اون طرف قضیه بود، میگفت رو هر چی خواستین کار کنین، با هر چی خواستین کار بکنین و فکر کنم بهترین کارهای اون دوره همکلاسی‌های ما اون موقع شد که اون سفت و سختی اون یکی رو ول کردن، داشتن میرفتن به شلی این، ولی این وسط یه جای خوبی بود که از هر دو داشت. استادای خیلی عالی داشتم و استادای همچین اینطوری داشتم. بستگی داشت واقعا به روحیه خود استاد، ولی به طور کلی جریان اصلی این بود که تشویقتون بکنن که صدای خودتون رو پیدا بکنید. استادایی بودن که تشویق میکردن که نمایشگاه رو زیاد برین، بعضیاشون خیلی رو تاریخ هنر تکیه میکردن، بعضیا نه. فکر کنم مخلوط اینا در اون دوره چند ساله دانشگاه یه چیز خوبی ازش در میاد. شاید اگه فقط یکی از اینا بود در این راه یا در این راه، اون غنی بودن رو نمیداشت نهایتا. من الان یه استادی دارم از اون موقعی که دیگه واقعا دوستم شده، حالت منتور داره، الان دیگه دوستم. اون میگه همکار، ولی من میگم تا هستی من همیشه شاگرد تو هستم. هر موقعیتی هم پیش بیاد جای ورکشاپی بذاره میرم کلاسش، برام مهم نیست چقدر موفقیت داشتم یا کارم چطوری، همیشه میرم کلاسش و ازش یاد میگیرم هنوز که هست. همه پرکار نبودن. من و یه تعداد انگشت شماری از ما تقریبا 24 ساعت اونجا بودیم و نه همه پرکار نبودن. به هر حال هر دو هفته یک کریتیکی داشتیم در کلاس که بعد کار ارائه میدادیم و بعد کار تا موقع تموم میشد.
ولی خب من همیشه فراتر از اون میرفتم. من دوست داشتم کار کنم، همونطوری که مثلا هیچ وقت برای نمایشگاه کار نمی کنم که بگم مثلا 2 ماه دیگه نمایشگاه دارم باید 10 تا کار تموم کنم، چون بقیه من روی کار تاثیر میذاره و من دوست دارم کارم میدونین آری از اینجور تاثیرات خارجی باشه. نزدیک 6-7 نفرمون بودیم که شب تا صبح اونجا بودیم. کلاسا که بود بعدش کار میکردیم تا صبح. یه مبل درب و داغون توی بخش سرامیک بود که هر کی زودتر ساعت 4 و 5 اگه خودش به اونجا رسونده بود دیگه، وگرنه باید صبر میکردیم کتابخونه باز شه، میرفتیم یه گوشه کتابخونه میخوابیدیم، باز بلند میشدیم دوباره کار. یه انرژی خیلی متمرکز و خوبی بود. میگم نقاشی برای من یه صورت به صورت نیازی در اومده که باید کار کنم. این نیستش که منتظر یک وحی الهی یه چیزی بشینم. واقعا با نقاشای جوانتر، هنرمندای جوانتر که صحبت میکنم اینو همیشه گوشزد میکنم که الهام در حقیقت از توی کار در میاد. اینو هم پیکاسو گفته، خیلی نقاشای دیگه گفتن. چاک کلوز هم حرف جالبی زد، نقاش نیویورکی، که الهام برای تازه کاراست. بقیه ما میشیم شروع کنیم کار کردن. شما وقتی کار میکنید اون موقع است که این چرخدنده ها روغن میخوره و نقب عمیق‌تری میتونیم بزنیم. این ایده قرن 19 که بشینین و نه الان حالش نیست و منتظر باشین که ایده بیاد، نه، من در سخت‌ترین شرایطم سعی میکنم برم آتلیه کار بکنم، حتی اگه از نتیجه کار خوشم نیاد. چون شما ببینید وقتی که میخواید این نهر رو باز کنید توی خودتون، نهری که حالا مقدارم خشکیده باشه، اولش گلولای لجن میاد بیرون و شما باید اجازه بدید که اینا بیاد. از دیدن این گلولای لجن نترسین، برای اینکه آب زلال پشتشه. اگه از همونجا رم بکنید و بترسید، خب اون چیزی که پشتشه فرصت نمی‌کنه بیاد بیرون. بنابراین دیسیپلین کاری برام خیلی مهمه و هر چی که فراتر اون هست از توی اون دیسیپلین کاری در میاد. یه موقعی کلاس نقاشی حوصله نداشتم نمیرفتم. بعد یه دفعه مثلا 3 ساعت توی کلاس روی چیزی کار میکردم و اصلا خوب پیش نمیرفت. لحظه آخر با عصبانیت اصلا قلمو رو پرت کردم، یه ضربه خورد. بعد اون چیزای دیگه شروع کرد جا افتادن. یه درس بزرگی به من داد. همین که الان بهتون گفتم، با هر شرایطی باید کار کرد. اون ضربه آخر که همه چی جا انداخت، بدون اون 3 ساعتی که اعصابم خورد شده بود به اونجا نمیشه رسید. میونبار نداره، باید شما برین جلو. همین این لجنه ها گلولایه بود که گفتم. از اونجا یاد گرفتم که الان مثلا همسرم حالا اوایل میپرسید، الان یاد گرفته مثلا آتلیه چطور بوده امروز. الان دیگه میدونه، بهش میگم هر روز در آتلیه خوبه، حتی اگه بد پیش بره. چون اگه همه چی عالی پیش میره که فبه ها، اگه بد پیش میره یعنی داری با یه چیزی کلنجار میری که حلش میکنی، یا امروز یا فردا یا 2 هفته دیگه یا 2 ماه دیگه. به هر حال اون ورش میرسی اگه ایمان داشته باشی به کارت، اگه انرژی بذاری پشتش. بنابراین حتی اگه بد پیش بره روز خوبیه.